حدود 10-11 سال از انتشار آخرین نسخه GTA یعنی GTA V یا 5 میگذره. بازی GTA V بازی بود که راکستار با انتشار اون صنعت بازی‌های اوپن ورلد رو و کلا بازی‌های دیگر رو کلا یه لول برد بالا و یه چیزی ساخت که پشمای همه رو حسابی ریزون، جوری که هر کی می‌دید بازیو میگفت را سبحان الله چجوری میشه بازی انقدر جزئیات مختلف داشته باشه، انقدر ریالیستیک باشه. الان تقریبا 11 سال از انتشار GTA V گذشته و بعد از 11 سال و کلی زجه زدن گیمرها، کلی التماس و خواهش و تمنا و کلی لیک های مختلف که هکرها دادن بیرون، بالاخره راکستار شل کرد اومد GTA 6 یا همون VI رو رسما تایید کرد و توی یه توییتی گفتش که قراره تو سالگرد 25 سالگی کمپانی راکستار بیان و یه تریلر چند دقیقه از نسخه جدید GTA بدن. انتظارات همه مردم دنیا از این بازی خیلی خیلی زیاده و حسابی قرار انتشار این بازی تو کل دنیا سر و صدا بپا کنه. برای همین ما هم تا دیدیم بازار GTA 6 داغه گفتیم یه ویدیو بسازیم و بیایم توش انتظارات و نکاتی که درباره GTA 6 تا الان میدونیم رو بهتون بگیم. تا آخر ویدیو همراه ما باشین، عشق کنید، تابم کردین بکنین، نکردم نکنینمون. بدون وقت تلفی بریم سراغ ویدیو. یه صدی کاراکترهای اصلی اونجوری که تو الان فهمیدیم GTA 6 قراره حداقل 2 تا کاراکتر داشته باشه که گیمرها قراره کنترلشون کنن. این 2 تا کاراکتر هم یه زن و شوهر خلافکارن که با همدیگه قراره برن دهن پلیسا رو به گاج بدن. نکته کنکوریش اینجاست که قراره برای اولین بار تو فرانچایز GTA یه کاراکتر اصلی زن داشته باشیم. دیدم تو سواد اصلی هم با 3 صدن ننوشته. به من فوش شدی پس عجب آرا کیر خر مادر و کنترل اونو به دست بگیریم. که چقدر قراره با این حاج خانوم ما عشق کنیم. من به علاوه بر یک معتاد فمینیستم هستم و همیشه از حقوق زنها دفاع میکردم، مخصوصا خانومایی که 85 سانتی متر قد دارن. آه دهنم آب افتاد. ترکم بالاسیه. ولی یه چیزی که همیشه در این باره واسم سوال بود، میکروفونو بده لحظه. آقا همونجور که میدونی یکی از ویژگی‌های بارز GTA که از همون نسخه اول تو بازی بود، این استریپ کلاب و این آپشنی بود که میتونستی بری اون خانومای بد رو سوار کنی و کار حرام بکنی باشون. الان که یه کاراکتر زن داریم، این بخواد مثلا نیازهاشو برطرف کنه، میره بهش سیبیل تو خیابون پول میده بیاد بهش بده، یعنی به اون طرف بده، یا میره استریپ کلاب با سیبیل میره رو کار. شاید بیان بگین خب طرف شوهر داره این کارا رو نمیکنه، که باید بگم تو GTA V هم مایکل زن داشت، ولی شما بازم میتونستی برید دخترها سوار کنین و باهاشون کار بد و حرام بکنین. پس در نتیجه متعال بودن اصلا ملاک نیست تو این بازی، مثلا بازی که راکستار میسازه. حالا باید ببینیم راکستار چه گوهی قراره بخوره دیگه. راکستار کیه؟ آره من تاجم بابا نکن. ولی هنوزم امکان داره علاوه بر این زن و شوهر یه کاراکتر دیگه هم تو بازی داشته باشیم که بتونیم کنترلش کنیم، که من خیلی احتمال میدم این کاراکتر فرانکلین باشه، چون خود صداگذار فرانکلین هم به طور رسمی حضور فرانکلین تو نسخه بعدی GTA رو تایید کرده. من دیگه نشخ شدم، میرم یه سیگاری بزنم. یا علی یه احتمال خیلی زیادی که وجود داره اینه که در طول بازی احتمال زیاد چندین بار قراره به مکزیک بریم و چند تا میشن رو اونجا انجام بدیم و چند تا ماموریت بکنیم دیگه. دلیل این احتمال هم اینه که با توجه به شناختی که از راکستار تا الان داریم، میدونیم که راکستار گیم به شدت علاقه زیادی به مکزیک و کشورش داره و تو بازیاش تا اونجایی که تونسته به این کشور اشاره کرده. و خب به شخص من یکی که بعید میدونم راکستار نیاد تو بزرگترین بازی خودش این کشور رو حداقل واسه چند تا ماموریت هم که شده اضافه نکنه به بازی. اما خب نظر شما چیه فرزندانم؟ من جیزس کرایستم. یه سری شایعه هم هستن که البته فعلا فقط در حد شایعه. امکان داره این نسخه از GTA یعنی GTA VI آخرین نسخه از این فرانچایز باشه. خبر ناراحت کننده خواهد بود اگه این اتفاق قطعی بشه، اما من بعید میدونم اینجوری بشه، چون سری GTA یه بازی به شدت پولساز واسه راکستار گیمز و یه جوری انگار ماشین پولسازی راکستاره و بعید میدونم که راکستار بیاد قید این همه پولی که میتونه از این فرانچایز به جیب بزنه رو بزنه. البته یه احتمال بدتری هم وجود داره و اون هم اینه که آخر عاقبتش مثل سری بازی‌های اساسین بشه که آخر یوبیسافت واسه پول انقدر نسخه‌های مختلف بیرون داد هر سال که کوالیتی و کیفیت بازی‌ها از لحاظ داستانی حسابی پایین اومدن و کلی هم باگ داشتن، مثل اساسین کرید یونیتی. مثل اساسین کرید یونیتی.
دوستان از پشت صحنه مامانش زنگ زد. مامان من نیست، مامان اونه. خب خفه ادامه رکورد. برو. A few inches later. بابا مانیتور رو چرا برمیداری؟ کسخولن اینا. مانیتور دفتر رو برمیداری. سرتون. Meanwhile. بابا تابلو رو بذار جاش. بابا بذاری رکورد کنم سری، الان باگ میگیره. شیر خر. باشه زندگی نکنید بچه.